این روزا حس می‌کنی تنهایی. درسته؟ اون لحظه‌ای که گوشی رو برمی‌داری، نوتیفیکیشن ها ساکتن، پیام ها نمیان، آخر هفته میرسه و میگذره و تو هنوز نمیدونی قراره کجا بری یا با کی حرف بزنی. و یه دفعه یه بار سنگین میشینه وسط سینت. بذار همین اول بحث یه چیز رو روشن کنم. این اتفاق شانسی نیست. اینکه یه مدت آدم‌ها کمتر دور و برت پیدا میشن، اینکه بعضی رابطه‌ها سرد میشن، اینکه میبینی دیگه تو اون جمع‌های قدیم نیستی، خیلی وقتها نتیجه یه تغییره و دردش دقیقاً از همین جا میاد که تو هنوز کامل نفهمیدی چرا این داره اتفاق میفته. چیزی که خیلیا جرأت گفتنش رو ندارن اینه که تنهایی همیشه مشکل نیست. خیلی وقتها علامته. علامت این که یه چیزی توی تو داره جابجا میشه. یه سری معیارها عوض شده. یه سری چیزها که قبلاً برات کافی بود، الان دیگه نیست. تو شروع کردی از یه حدی بالاتر دیدن و از همون لحظه‌ای که دیدت عوض میشه، اتفاقاً دنیا هم شکلش عوض میشه. چون تو دیگه با همون چشم قبلی دنیا رو نگاه نمی‌کنی. تنهایی معمولاً همین جوری میاد سراغ آدم. وقتی که رشدت از محیطت جلو میزنه. وقتی که دیگه از مکالمه‌های بی هدف خسته میشی. وقتی که نمیتونی ساعتها درباره حاشیه‌ها حرف بزنی و آخرش هم هیچی به هیچی. وقتی که میبینی بعضی شوخی‌ها دیگه برات خنده‌دار نیست. وقتی که میبینی بعضی مهمونی‌ها بیشتر شبیه فرار از خودته تا خوش گذروندن. و وقتی که دیگه نمیتونی خودت رو مجبور کنی به چیزهایی علاقه نشون بدی که تهش پوچه. اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که آدم‌های اطرافم شروع میکنن به واکنش نشون دادن. اونا کم کم فاصله میگیرن. جوابها کوتاه میشه، دعوتها کمتر میشه. یا تو رو دعوت میکنن ولی تو حس میکنی انگار وسط یه جمعی هستی که حوصله‌شون رو نداری. و نکته اینه که این اتفاق الزاماً به خاطر بد بودن تو نیست. گاهی به خاطر اینه که رشد تو براشون مثل یه آینه عمل میکنه. آینه‌ای که یادآوری میکنه خودشون کجا وایسادن و خیلیا از آینه فرار میکنن چون دیدن رشد تو یادشون میاره که خودشون خیلی وقتا درجا زدن. ماکیاولی یه جمله قشنگ توی این فضا داره. نه از جنس شعار، از جنس واقعیت تلخ. اون جمله اینه که قدرت واقعی توی خلوت ساخته میشه. یعنی چی؟ یعنی جایی که تماشاچی‌ها کم میشن، جایی که تشویق‌ها قطع میشن، جایی که دیگه مجبور نیستی برای هیچ کس قابل قبول باشی. تو میمونی و خودت. و اونجا دقیقاً جاییه که خیلی‌ها جا میزنن. چون خلوت همه چی رو برمیگردونه سمت خودت. هیچ صدای اضافی نیست که حواست رو پرت کنه. هیچ جمعی نیست که باهاش خودتو گول بزنی. هیچ ماسکی نیست که پشتش قایم شی. و برای همین هم هست که خلوت همزمان ترسناک و نجات دهنده است. حالا واقعیت اینه که تنهایی هزینه تغییره. هزینه تبدیل شدن به نسخه ای از خودت که دیگه حاضر نیست به کمتر از چیزی که میخواد رضایت بده. ولی چون کسی از قبل به ما یاد نداده، وقتی این هزینه میاد سراغمون فکر میکنیم بد شدیم. به ما گفتن تنها بودن نشونه شکستنه. گفتن خوشبختی یعنی دور و برت شلوغ باشه. گفتن آدم به آدم‌ها زنده است. اینها بعضی وقتها درستن ولی همیشه نه. چون یه حقیقت پنهان هم هست که خیلی از رابطه‌ها نه بر اساس ارزش بلکه بر اساس کارکرد شکل می‌گیرن. کارکرد یعنی چی؟ یعنی تو برای هر کی یه کاربردی داری، مثل شنونده دائمی، سرگرم کننده، تأیید کننده، حل کننده مشکل و همراه همیشه حاضر. تا وقتی این نقش رو بازی می‌کنی همه چیز خوبه. همه میگن چقدر باحالی، چقدر مهربونی، چقدر خوبه که هستی. اما لحظه‌ای که خسته میشی، لحظه‌ای که تصمیم میگیری انرژیت رو خرج خودت کنی، لحظه‌ای که میگی نه الان نمیتونم، یه دفعه میبینی بعضی ها محو میشن. و اونجاست که یه سوال وحشتناک میاد سراغت. پس من چی بودم؟ دوست بودم یا ابزار؟ این درد داره چون باعث میشه کل گذشته رو مرور کنی، با خودت کلنجار بری، بگی نکنه من مشکل داشتم، نکنه من کم گذاشتم، نکنه من دوست داشتنی نیستم. ولی سوال بهتر اینه که از خودت بپرسی آیا واقعاً چیز با ارزشی رو از دست دادی یا فقط پرده افتاده؟ چون بعضی وقتها موضوع از دست دادن نیست، شناختنه. شناختن این که بعضی آدم‌ها بیشتر از این که عاشق تو باشن، عاشق کاربرد تو هستن. تنهایی یه خاصیت بیرحم داره
که تو رو مجبور میکنه خودت رو بدون روتوش ببینی، بدون فیلتر تعریف و تمجید، بدون آینه کج نظر مردم. و این روبرو شدن خیلی‌ها رو میترسونه، چون ممکنه بفهمی بخش زیادی از چیزی که فکر میکردی خودتی یه نسخه سازگار شده بوده، برای اینکه توی جمع جا بشی، برای اینکه طرد نشی، برای اینکه تنها نمونی. یعنی تو برای فرار از تنهایی کم کم خودت رو سانسور کردی و حالا تنهایی برگشته که بگه حالا بدون سانسور کی هستی. اینجاست که ماکیاولی میگه که استقلال ذهنی یعنی تو بتونی بدون تشویق هم حرکت کنی، بتونی بدون اینکه کسی هر روز بهت بگه آفرین کار درست رو ادامه بدی، بتونی یه هسته درونی بسازی که بادهای بیرون تکونش نده. و این هسته دقیقاً وقتی ساخته میشه که تو از اعتیاد به تایید بقیه فاصله بگیری. چون خیلیامون معتادین، نه به مواد، به تایید. مغزت عادت کرده بود هر پیام، هر دعوت، هر خنده جمع، هر لایک یه دوز کوچیک آرامش بهت بده و وقتی اینها کم میشه بدن و ذهنت مثل ترک اعتیاد واکنش نشون میده. بیقراری، دلتنگی، افکار تکراری، حس کمبود. و اینجا نقطه خطاست که خیلیا این درد رو اشتباه معنی میکنن. فکر میکنن یعنی من بدون این آدم‌ها هیچی نیستم، در حالی که خیلی وقتها یعنی دارم از وابستگی میام بیرون. یعنی مغزم داره دوباره یاد میگیره که بدون آدم‌های فیک هم دوام بیاره. وقتی پیام‌ها نمیاد، وقتی شلوغی کمتر میشه، تازه میفهمی چقدر از انتخابات با ترس از قضاوت ساخته شده. رشته، شغل، رابطه، حتی سبک حرف زدن، حتی اینکه کجا میری و با کی میگردی. یادت باشه که شانس سراغ کسایی میره که با وجود تنهایی و ترس عمل میکنن. و این تنهایی یعنی برای اولین بار فرصت داری فرمان رو دست خودت بگیری و زندگی بسازی که مال خودته، نه مال نگاه بقیه. اما این کار جرأت میخواد، چون ممکنه بفهمی بعضی چیزهایی که تا الان ساختی دقیق نبوده. ممکنه بفهمی بعضی تصمیم‌ها برای آرام کردن دیگران بوده، نه ساختن خودت. و روبرو شدن با این حقیقت مثل یه جراحی میمونه. درد داره ولی نجات میده. از طرف دیگه یه واقعیت تلخ هم هست که باید حواست بهش باشه. هر جا انرژی و توجه و منفعت هست، انگل هم هست. وقتی مفیدی، وقتی چیزی برای عرضه داری، آدم‌ها ظاهر میشن. بعضیا واقعاً برای خودت میان، اما خیلیا برای چیزی که از تو میگیرن. و وقتی تو تصمیم میگیری انرژیت رو جمع کنی، وقتی سرویس دهی رو کم میکنی، اونایی که برای منفعت بودن میرن بدون خداحافظی. و بله، اولش حس میکنی داری خالی میشی، ولی بعد میفهمی این خالی شدن جا باز کردن بوده. تنهایی یه فیلتره، یکی از قوی‌ترین فیلترهای دنیا. آدمای منفعت طلب رو حذف میکنه و آدمهایی رو نگه میداره که انتخاب میکنن بمونن، نه اینکه از تو استفاده کنن. اگه کسی وقتی تو چیزی برای ارائه نداری کنار تو مونده، وقتی بامزه و مفید نیستی هنوز هست، اون آدم رو جدی بگیر، چون این مدل آدما کمیابن. ولی راستشو بخوای خیلی از این امتحان رد میشن و این خوبه، چون فضا برای چیزای بهتر باز میشه یا حتی برای هیچ چیز، چون گاهی هیچ چیز از یه رابطه نصف نیمه بهتر و سالمتره. حالا این وسط یه دام بزرگم هست، دنیای همیشه متصل. سوشال مدیا طوری طراحی شده که تو همیشه حس کنی باید در جریان باشی، باید دیده شی، باید جواب بدی، باید واکنش نشون بدی. ولی اینها اغلب ارتباط واقعی نمیسازن، یه شبیه ساز میسازن. تو زندگی ادیت شده ی بقیه رو میبینی و بعدش ناخودآگاه واقعیت خودت رو با اون مقایسه میکنی. اونا بهترین لحظه ها رو میذارن، تو داری سخت‌ترین لحظه هات رو زندگی میکنی. نتیجهش اینه که حتی اگر دور و برت شلوغ باشه، باز هم میتونی احساس تنهایی کنی. چون تنهایی واقعی نبودن آدم‌ها نیست، نبودن ارتباط واقعیه. میتونی وسط یه اتاق پر از آدم باشی و حس کنی تنهایی، و میتونی تنها باشی و حس کنی کامل و آرومی. اینجا یه فرق مهمه که خیلیا نمیفهمن، که تنها بودن یه واقعیت بیرونیه، اما احساس تنهایی یه حالت درونی، و اون حالت درونی بیشتر از هر چیزی به رابطه تو با خودت ربط داره. اگه خودت رو دوست نداشته باشی، اگه مدام خودت رو بکوبی، اگه نتونی با سکوت خودت کنار بیای، حتی وسط استادیوم هم تنهایی. ولی اگه با خودت رفیق باشی،
اگر به خودت احترام بذاری، حتی وقتی تنها هستی هم احساس کمبود نمی‌کنی. حالا یک جمله کلیدی: تنهایی مقصد نیست، مسیر ساختنه. یه مرحله است، نه حکم ابدی. خیلی از آدم‌هایی که امروز اسمشون رو با احترام میشنوی، مثل فیلسوفا، هنرمندا و رهبرا، یه دوره‌هایی از خلوت سنگین داشتن. نه چون از دنیا متنفر بودن، چون می‌خواستن چیزی بسازن که وسط شلوغی ساخته نمیشه. عظمت توی سر و صدا درست نمیشه، توی تمرکز درست میشه. توی سکوتی که آدم رو مجبور میکنه دستش رو از روی حواس پرتی برداره و بذاره روی خودش. پس اگه الان توی سکوتی، یه سوال ساده از خودت بپرس که من دارم چی میسازم؟ چون اگه فقط داری درد میکشی و هیچ جهت و کاری نیست، تنهایی میتونه مخرب بشه. میتونه تبدیل بشه به نشخوار، به مقایسه، به ترحم به خود. و ترحم به خود شکل قشنگی از زهره. تو رو توی نقش قربانی نگه میداره و اجازه نمیده جلو بری. ولی اگه همین زمان رو تبدیل کنی به تمرین، به یادگیری، به ساختن، به بازسازی خودت، اون وقت تنهایی میشه کوره آهنگریت. ولی یه هشدار بسیار جدی: نیمه تاریک تنهایی کینه است. تلخی که یواش یواش میاد و میشینه توی نگاهت. وقتی مدام با خودت میگی چرا ولم کردن؟ چرا هیچ کس نموند؟ چرا دنیا انقدر ناعادلانه است؟ کم کم ذهنت مسموم میشه. کینه آدم رو بدبین میکنه. باعث میشه جایی رو که فقط بی‌تفاوتی بوده خیانت ببینی. و خطرش اینه که کینه راحت ترین داستانه، که دنیا بده و همه خودخواهن. و تا وقتی این داستان رو تکرار کنی، با مسئولیت خودت روبرو نمیشی. یادت باشه که نفرت شمشیر دولبه است. میتونه مدتی هلت بده جلو، ولی اگه بد نگهش داری، دست خودت رو میبره. برای همین باید یه جابجایی انجام بدی. به جای کینه، کنجکاوی رو جایگزین کن. یعنی هر بار وسوسه شدی بگی چرا من، سوال رو عوض کن به چی میتونم ازش یاد بگیرم. هر بار خواستی نتیجه بگیری همه مثل همن، از خودت بپرس من دقیقاً دنبال چی بودم و کجا اشتباه کردم. هر بار نفرت اومد سراغت، با مسئولیت خنثاش کن. شاید تقصیر تو نبوده که رفتن، ولی مسئولیت توئه که بعدش چی کار کنی. شاید دنیا کامل نیست، ولی مسئولیت توئه که دنیای خودتو بسازی. و اینجاست که درس اصلی تنهایی خودش رو نشون میده. این مسیر درباره منزوی شدن نیست، درباره مستقل شدنه. درباره قطع رابطه با همه نیست، درباره انتخاب کردن رابطه‌های درسته. چون وقتی از کویر رد میشی، نمیگردی دنبال هر همنشینی که فقط جای خالی رو پر کنه. برمیگردی با استاندارد، با مرز، با قدرت نگفتن بدون احساس گناه. برمیگردی با این فهم که بعضی رابطه‌ها قرار نیست نگه داشته بشن، فقط قرار تجربه و سپس تموم بشن. وقتی دیگه از تنهایی نمیترسی، دیگه به هر چیزی چنگ نمیزنی. دیگه آدم‌ها رو انتخاب نمی‌کنی که خلأ رو پر کنن. دیگه خودت رو کوچیک نمی‌کنی که فقط یکی بمونه. اون وقت ارتباطاتت سالم‌تر میشه. شاید کمتر ولی واقعی‌تر. چون این بار دنبال ناجی نیستی. دنبال همراهی هستی که کنار کامل بودن تو مسیر رو بهتر کنه. و یه چیز قشنگتر هم اتفاق میفته. اونم اینه که تو یاد میگیری قبل از اینکه از کسی پناه بخوای، خودت پناه خودت باشی. نه اینکه دیوار بکشی و هیچ کس رو راه ندی. یعنی ریشه داشته باشی. یعنی اگر یه روز همه رفتن، تو فرو نریزی. یعنی اگر یه روز همه موندن، باز تو خودت رو گم نکنی. یه روز میرسه که بی سر و صدا میفهمی اون درد اول کمتر شده. اون استرابی که با پیام و تماس و شلوغی خفش میکردی دیگه فرمان دستش نیست. سکوت از دشمن تبدیل میشه به اتاق فرمان. جایی که تصمیم‌ها تمیزترن، انتخاب‌ها دقیق‌ترن و مسیر روشن‌تره. اون وقت میفهمی تنهایی نه دیوار بود، نه زندان. یه در بود. دری که وقتی باز میشه که جرأت کنی چند قدم توی تاریکی راه بری. پس اگر دوباره اون شب‌ها برگشت، همون لحظه هایی که گوشی رو چک میکنی و خبری نیست، همون آخر هفته هایی که کش میاد، همون سکوت هایی که سنگین میشه، این بار به جای اینکه خودت رو محکوم کنی، به خودت بگو این تنهایی حکم نیست، یه مرحله است. تو قرار نیست همیشه اینجا بمونی، ولی قرار اینجا چیزی بسازی که هر جا رفتی همراهت باشه. ستون فقرات ذهنی، احترام به خودت و مرزهایی که نمیذاره هر کسی هر وقت خواست وارد زندگیت بشه و هر طور خواست باهات رفتار کنه. پس ازش فرار نکن، ازش استفاده کن. روی خودت کار کن، مهارتت رو بالا ببر.
سلامتیت رو جدی بگیر. ذهنت رو مرتب کن. مسیرت رو روشن کن. چون وقتی خودت رو بسازی، دیگه دنبال آدم‌ها نمیدوی که نجاتت بدن. آدم‌ها یا هم مسیرت میشن یا خودشون کنار میرن. و آخرش هم یه حقیقت ساده میمونه که لازم نیست همه دوست داشته باشن. لازم نیست همه بفهمنت. لازم نیست همه بمونن. فقط کافیه تو خودت رو ول نکنی. اگر این کار رو بکنی، تنهایی از یه زخم تبدیل میشه به یه ابزار. و آدمی که بلد باشه توی سکوت چیزی بسازه، دیر یا زود چیزی میسازه که دیده میشه. نه چون دنبال دیده شدن بوده، چون واقعی بوده. ادامه بده. آروم، پیوسته، محکم. کویر تموم میشه و اون طرفش قله‌ای است که فقط آدم‌هایی میبیننش که حاضر شدن یه مدت تنها قدم بزنن.